تیتر اول امشب: وزیر خارجه آمریکا در ابوظبی. تغییرات گسترده در معادلات منطقه‌ای همزمان با عادی‌سازی روابط امارات و اسرائیل. افزایش تنش بین آنکارا و آتن. شرق مدیترانه صحنه قدرت‌نمایی ناوهای ترکیه و یونان. و داربی بزرگ تهران. تا اینجای کار استقلال و پرسپولیس 1-1 مساوی‌اند. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. وزیر خارجه آمریکا مایک پومپئو از بحرین وارد ابوظبی در امارات متحده عربی شده. پومپئو که قبل از اون در اسرائیل و سودان بوده، گفته میخواد کشورهای منطقه رو بر علیه اقدامات حکومت ایران متحد کنه. امارات و اسرائیل همین 2 هفته پیش بعد از عادی‌سازی روابطشون بلافاصله شروع به مقدمات پرواز مستقیم و مناسبات تجاری کردن، چیزی که اصلا برای حکومت ایران خوشایند نیست و میتونه معادلات منطقه رو به کلی تغییر بده. در طول نیم ساعت آینده گروهی از کارشناسان و خبرنگاران ما رو همراهی میکنن. پیش از هر کس بریم سراغ موسی شریفی، تحلیلگر مسائل جهان عرب از دبی. آقای شریفی، امارات به طور سنتی معمولا خیلی بلند پروازی های سیاسی در منطقه نداشت مثلا قطر یا عربستان سعودی، ولی الان یک اقدام جسورانه کرده و با اسرائیل داره روابط دیپلماتیک برقرار میکنه. فکر میکنید چقدر این نگرانی در امارات وجود داره که چنین اقدامی میتونه بعضی از شرکای منطقه‌ای رو و بعضی از کشورهای بزرگ منطقه مثل ترکیه و ایران رو تحت تاثیر قرار بده؟ بله، با سلام به بینندگان محترم شما. ببینید، امارات متحده عربی یک کشوریه که درباره اقتصاد و پیشرفت و این مسائل بیشتر متمرکز هست سیاستش. بنابراین در این بلندپروازی های اقتصادی و سیاسی و شرایط جدید منطقه‌ای نیازمند یک به اصطلاح متحدانی که بتونه در کنار اونا از امنیت خودش و امنیت و به اصطلاح حاکمیت خودش محافظت کنه. فکر میکنم برای شنیدن صدای ما مشکل دارید یا احتمالا صدای خودتون رو میشنوین. اگر صدای خودتون رو میشنوید میتونید هدفون رو بعد در بیارید از توی گوشتون. میخواستم اینو ازتون بپرسم که الان به نظر شما نگرانی امارات متحده عربی از این واکنش‌هایی که ایران نشان داده چقدر زیاد هست و آیا این نگرانی‌ها جدی هست یا نه؟ ببین، اماراتی‌ها خیلی صریح گفتن که این تصمیم صدا میاد برمیگرده به من، نمیتونم بشنوم. میخواید چون دیگه سوال دیگری ازتون نمیپرسم، میتونید این هدفون رو از گوشتون در بیارید که راحت جواب بدید و بعد من آخرش ازتون خداحافظی میکنم. بله. ببینید، امارات بارها اعلام کرده، آقای انور قرقاش و چندین بار تکرار کردن که این توافق به اصطلاح توافق اسرائیل و امارات بر علیه ایران نیست، این یک توافق حاکمیتیه و به نظر من امارات بیشتر دغدغه ترکیه و اسلام سیاسی سنی ها اخوان المسلمین، این دغدغه رو بیشتر امارات رو نگران کرده. امارات در بدترین شرایط در تاریخ به اصطلاح معاصرمون، در جنگ ایران و عراق، زمانی که سفارت عربستان و سعودی توسط بسیجی ها اشغال شد، امارات هیچ وقت با ایران تنشی نشان نداده و همیشه سیاستش بر این مبتنی بود که ایران را مهار کنه، روابطش را به ایران داشته باشه و در رسانه های امارات هم ما هیچ وقت یک به اصطلاح روی کرده ضد ایرانی یا ضد حکومت ایران نمی بینیم، برخلاف خیلی از کشورهای دیگه مثلا که در رسانه هاشون، در گفتمانشون شما این چیز مشاهده میکنید. بنابراین امارات تلاش میکنه که در کنار این رابطه با اسرائیل با ایران هم رابطه داشته باشه. سپاسگزارم. موسی شریفی، تحلیلگر مسائل جهان عرب. و پوزش میخوام به خاطر مشکل صوتی که در ابتدای مصاحبه داشتیم. امارات متحده عربی اولین کشور عرب حاشیه خلیج فارس که روابطش رو با اسرائیل عادی میکنه. ساختمان شهرداری تل‌آویو هم با رنگ‌های پرچم امارات متحده عربی روشن شده همین اواخر و ترامپ به هر دو کشور تبریک گفته. البته مخالفان این توافق اون رو به خنجر زدن از پشت تعبیر کردن و رهبر فلسطینیان اون رو خیانت خونده.
اما داستان کشور امارات چیه؟ ساختار سیاسیش چگونه است؟ و حالا کجای بازی‌های سیاسی خاورمیانه قرار داره؟ امشب امارات رو زیر ذره بین می‌بریم. شاید خیلی از ماها امارات رو با برج خلیفه، برج العرب و دبی مال بشناسیم. اگر هم تا حالا امارات نرفته باشید، شاید اسم این کشور رو روی پیراهن بازیکنای تیم آرسنال دیده باشید یا دست کم فیلم مأموریت غیرممکن تام کروز که اونجا فیلم برداری شده رو دیدید. Okay, now remember, blue is glue. And when it's red? Dead. You're not gonna make it! You're not helping. امارات متحده عربی در واقع اتحادی از 7 شیخ‌نشینه: دبی، شارجه، عجمان، فجیره، راس الخیمه، ام القوین و پایتخت ابوظبی. اگه بخوایم در مورد چگونگی شکلگیری امارات و تبدیلش به یک قدرت اقتصادی بگیم، باید تاریخ رو ورق بزنیم. تاریخی که ما رو به استعمار بریتانیا و دزدان دریایی میرسونه. انگلیسی‌ها به این محدوده که به دست شیوخ مختلف اداره میشد، ساحل دزدان دریایی میگفتن. اوایل قرن 19 بریتانیا با شیوخ منطقه یه پیمان صلح امضا میکنه. طبق اون پیمان کنترل روابط خارجی دست انگلیسی‌ها میفته و امور داخلی به دست شیوخ. شاید بهانه‌ای برای حکمرانی بریتانیا بر راه‌های آبی منطقه. اواخر سالهای 50 میلادی نفت کشف میشه. 10 سال بعد بریتانیا که ادامه حضورش براش پرهزینه میشه، از منطقه میره بیرون. بسم الله یا وطن بلادی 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 حماك الاله شروع السماء. 2 سال بعد از خروج بریتانیا، همون 7 شیخ‌نشینی که نام بردیم به علاوه کویت و بحرین دور هم جمع میشن که یک اتحادیه تشکیل بدن. اما کویت و بحرین با اون 7 به توافق نمیرسن و خودشون مستقل میشن. و بالاخره در زمستان 1350 هجری شمسی با ابتکار شیخ زاید بن سلطان آل نهیان 6 امارت میشن امارات متحده عربی و یک کشور مستقل تشکیل میدن و 2 ماه بعد هم راس الخیمه بهشون میپیونده. رد دعوای امارات و ایران بر سر جزایر تنب بزرگ، تنب کوچک و ابو موسی همینجا پیدا میشه. در واقع بعد از اینکه انگلستان از خلیج فارس بیرون میره، ایران این جزایر رو که البته قبلا هم زیر سلطه ایران بوده پس میگیره. هر کدوم از این 7 امیرنشین یک حاکم داره. به لحاظ ساختار سیاسی قراره که هیئت دولت امارات هر 5 سال رئیس اتحادیه رو مشخص کنه. اما از سال تشکیل تا الان رئیس کشور همیشه امیر ابوظبی بوده و نائب رئیس یا رئیس هیئت وزرا هم همیشه شیخ دبی. اما اگر میپرسید چرا این 2 تا شیخ نشین مهمترینن، جوابش ساده است. دبی یکی از مهمترین مراکز اقتصادی دنیاست و ابوظبی با تولید تقریباً 4 میلیون بشکه نفت در جهان جایگاه 3 تو خاورمیانه و 8 رو در جهان داره. لازم به یادآوری نیست که توی امارات انتخابات معناداری برگزار نمیشه و خب گرچه اماراتی ها با حاکمان ستمگری روبرو نیستن، اما با حکومتی کاملا غیر دموکراتیک سر و کار دارن. نکته مهم دیگه اینه که قوانین کارگری در امارات رعایت نمیشه و احتمال اینکه از کارگران سوء استفاده بشه دور از ذهن نیست. و با اینکه امارات سعی میکنه چهره‌ای غربی و لیبرال از خودش نشون بده، سیستم قضاییش خیلی مستقل و عادلانه رفتار نمیکنه. درسته که مرواریدهای مصنوعی بازار مرواریدهای کف دریای امارات رو کساد کرد، اما پول نفت زیرساختهای کشور رو سر و سامون داد. دبی به یه بندر مهم بازرگانی تبدیل شد. باریک راههای خاکی بزرگراه شدن و جای الاغ‌ها و شترها رو بنز و لامبورگینی گرفتن. حالا امارات بعد از عربستان دومین اقتصاد بزرگ خاورمیانه است. این نمودار GDP یا تولید ناخالص ملی اماراته. از سال 2010 تا پارسال نزدیک به 150% رشد داشته و با بیش از 420 میلیارد دلار جایگاه 30 رو در جهان داره. با یه مقایسه ساده میشه موفقیت اقتصادی امارات رو بیشتر متوجه شد. امارات نزدیک به 10 میلیون جمعیت بیشتر نداره، یعنی از تهران کمتر، و مساحت زمینی فقط 71,000 کیلومتر مربع.
یعنی اگر امارات رو برداریم درسته بذاریم توی ایران، راحت میشه توی استان یزد تقریبا جاش داد. از اون جالبتر این که آمار رسمی سال 1397 میگه فقط 30% GDP امارات مربوط به استخراج صنایع گاز و نفته. سال 1397 تجارت خارجی امارات حدود 56 میلیارد درهم نسبت به سال قبلش بیشتر شد. دلیل عمده‌اش افزایش تقریباً 10% صادرات غیر نفتی نسبت به سال قبلش. در واقع امارات سیاست اقتصاد غیر نفتی رو از 4 سال پیش جدی گرفته. همینطور طبق گزارش بانک جهانی شاخص آسانی تجارت در امارات بین 190 کشور جایگاه 11 رو داره. این یعنی امارات یکی از بهترین کشورها برای سرمایه‌گذاری خارجیه. سال 1396 10 میلیارد دلار سرمایه‌گذاری مستقیم وارد امارات شده. در حال حاضر 45 منطقه آزاد تو اماراتن. این مناطق بهشت سرمایه‌گذاران و شرکت‌های بزرگن، چون تو مناطق آزاد نه به قوانین محلی کاری دارن و نه در بند مقررات و ضوابطین و البته مالیات هم نمیدن و میتونن 100% مالکیت داشته باشن. اما برخلاف مناطق آزاد شما نمیتونید مالک 100% شرکتی در مناطق غیر آزاد باشید و باید 51% سهام شرکت رو به نام یک فرد اماراتی کنید. البته این رو هم بگم که دعواهای داخلی هم بین این 7 شیخ‌نشین وجود داره که خیلی به بیرون درز نمی‌کنه. مثلا دبی خیلی با جاه طلبی‌های ابوظبی و حضور سیاسی و نظامی امارات در دنیا موافق نیست. یا شارژه هنوز یک شیخ‌نشین سنتیه که برخلاف جاهای دیگه امارات مثلا فروش و نوشیدن الکل غیرقانونی توش و مجازات داره. با این حال اگر امارات تا همین 10 سال پیش کشور سربزیر بود و بیشتر به شکوفایی اقتصادی و آسمان خراش‌ها، تورهای توریستی و هتل‌ها شهره بود، اما انگار حالا بیش از قبل وارد منازعات سیاسی شده و به نظر میرسه که میخواد به عنوان یک بازیگر اصلی منطقه‌ای هم مطرح بشه. ساعت پیش آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و ایران برای دسترسی به 2 سایت هسته‌ای که مشکوک خوانده شده بودند توافق کردند. بر اساس این توافق ایران به آژانس اجازه میده از 2 مرکز هسته‌ای بازرسی کنه و شرایط رو برای راستی آزمایی برنامه هسته‌ای بر اساس پروتکل‌های آژانس فراهم میکنه. به دنبال بالا گرفتن تنش بین یونان و ترکیه در هفته‌های اخیر، یونان 3 کشور فرانسه، ایتالیا و قبرس شرق دریای مدیترانه مانوری نظامی برگزار می‌کنند. کشف ذخایر گازی در آب‌های اطراف جزیره کرت یا کرته که متعلق به یونان و قبرس باعث ایجاد این تنش‌ها شده. روابط یونان و ترکیه همیشه تنش آلود بوده، اما دعوای اخیر سر ذخایر انرژی و دریانوردی نگرانی‌ها درباره رویارویی این 2 عضو ناتو رو بیشتر کرده. همین چند روز پیش اردوغان از کشف یک میدان گازی در دریای سیاه با حدود 320 میلیارد متر مکعب خبر داد. منبع غنی با ارزش حدود 65 میلیارد دلار. این برای کشوری مثل ترکیه که 99% به واردات گاز وابسته است اهمیت زیادی داره. به جز ترکیه و یونان دست کم 8 کشور دیگه از جمله قبرس، اسرائیل، مصر و لیبی روی منابع گازی شرق مدیترانه ادعا دارند. اما ترکیه و یونان بیش از همه برای بهره برداری از این منابع انرژی با هم در رقابتند. ماه پیش ترکیه با دادن یک هشدار دریایی اعلام کرد که یک کشتی اکتشافی رو به آبهای نزدیک به جزیره یونانی کاستلوریزو میفرسته. قرارداد یونان در اوایل ماه اوت با مصر برای ایجاد یک منطقه کشتیرانی روابط رو بدتر هم کرد. ترکیه هم از پارسال حفاری در آبهای غرب قبرس رو توسعه داده. جزیره‌ای که یونان و ترکیه سالهاست بر سر اون اختلاف دارن. قبرس از سال 1974 به 2 بخش شمالی و جنوبی تقسیم شده. بخش شمالی تحت کنترل ترکیه است، ولی فقط آنکارا اون رو به عنوان یک کشور مستقل به رسمیت شناخته. ترکیه همیشه استدلال میکنه که از منابع طبیعی جزیره قبرس باید به طور مشترک بهره برداری بشه. حالا باید دید کشف منابع انرژی در منطقه با اختلافات دیرینه ترکیه و یونان چه میکنه. چه کسی بهتر از حسین آقایی، پژوهشگر روابط بین‌المللی از ازمیر، تا به این سوال ما پاسخ بده که آیا این تنش‌ها بین یونان و ترکیه در حد تنش باقی میمونه یا این خطر وجود داره که به یک رویارویی تمام عیار ختم بشه؟
بذارید من پاسخ شما رو اینجوری بدم که شاید الان خوشحال‌ترین سیاستمدار در حال حاضر کسی نباشه جز ولادیمیر پوتین که می‌بینه که دو عضو قدیمی ناتو یعنی یونان و ترکیه که البته دعواهای دیرینه‌ای با هم داشتن، همونطور که شما اشاره کردید، الان اگر نتونن این جنگ گازی در دریای مدیترانه رو از طریق دیپلماسی و گفتگو حل بکنن، اون موقع مجبور هستن که وارد جنگ بشن. البته این اولین بار نیستش که ترکیه و یونان تا مرز درگیری دارن پیش میرن. به طور مثال سال 1996 بر سر تصاحب جزیره ایمیا یا کارداک در دریای اژه اینها در سرحد درگیری رفتن، با میانجیگری آمریکا قضیه حل و فصل پیدا کرد. بنابراین اون چیزی که الان شرایط رو یک مقدار متفاوت میکنه نسبت به گذشته و کمی نگران کننده دو مسئله هست. یکی اینکه ترکیه به تنهایی در برابر بلوک اسرائیل، یونان، قبرس، اردن و مصر قرار گرفته و مهمتر از همه نقش آمریکاست که ترکیه فکر میکنه آمریکا نمیخواد میانجیگری داشته باشه و بخواد به عنوان همپیمانش در ناتو از او حمایت بکنه. آلمان سعی کرد، دیروز اومدن مقامات آلمانی به ترکیه، به نظر میرسه نتیجه نداده. بنابراین اگر در واقع میشه گفتش که یک بازیگر مهمی حالا از اروپا یا آمریکا نخواد میانجیگری بکنه و این تشدید تنش‌ها افزایش پیدا بکنه، ممکن استش که درگیری‌ها شاهد درگیری نظامی در منطقه مدیترانه شرقی باشیم. ولی ترکیه باید خیلی مواظب باشه، ریسک نمیکنه، حتی یونان، چون به هر حال در ترکیه مشکلات اقتصادی وجود داره، ولی باید دید که آیا واقعا ریسک ژئوپلیتیکی آیا اردوغان داره میکنه در واقع تا اونجایی پیش خواهد رفت که با یونان سرشاخ بشه و درگیر بشه. ممنونم از شما حسین آقای پژوهشگر روابط بین‌الملل از ازمیر ترکیه با ما. اینجا در بریتانیا نخست وزیر این کشور بوریس جانسون گفته ما نباید از سنت‌ها و فرهنگمون شرمسار باشیم. در همین حال بریتیش میوزیوم یا موزه بریتانیا، یکی از مشهورترین موزه‌های جهان، اعلام کرده که مجسمه هانس اسلون که به نوعی پایه‌گذار این موزه تلقی میشه رو از جاش در گالری عصر روشنگری برمی‌داره، چون اون در کنار علاقه به عتیقه و اشیاء باستانی کارش تجارت برده هم بوده. رضا ملکپور همکارم از مقابل موزه بریتانیا با ماست. رضا، این داستان حذف نمادهای قدیمی و مجسمه هایی که مربوط به دوران بردهداری هست در آمریکا یا کسانی که در بریتانیا در تجارت برده بودند خیلی جنجالی شده. بعضیا میگن بخشی از تاریخ این کشورها هست، بعضیا میگن اینا نمادهای شرم‌آوری است که باید برداشته بشه. پاسخ موزه بریتانیا چه هست؟ به خصوص که میدونم مدت طولانی طول کشید تا بعد از کرونا بازش کنن. دقیقاً فرداد، همونطور که می‌بینیم ما مقابل ساختمان موزه بریتانیا هستیم. نخست بهش اشاره می‌کنم که این یکی از قدیمی‌ترین، بزرگترین و غنی‌ترین موزه‌های دنیا به حساب میاد که با 7000 اثر و گنجینه باستانی که در این موزه نگهداری میشه و فردا قراره که این موزه بازگشایی بشه بعد از حدود 5 ماه، یعنی درست یک روز قبل از عید نوروز ما ایرانیان که قرنطینه وضع شد در بریتانیا و به خصوص در لندن. موزه تعطیل شد و فردا بازگشایی میشه. ولی به این نکته برمیگم، سوالی که پرسیدی، مدیر موزه بریتانیا اومده اعلام کرده که قراره با بازگشایی این موزه از فردا مجسمه بنیانگذار این موزه جناب هانس اسلون از اینجا برداشته بشه، از مکانی که همیشه در اونجا نگهداری می‌شده و به جای دیگه انتقال پیدا کنه. ایشون گفتن که ما این مجسمه رو به یک ویترین انتقال میدیم و جایی که آثار موزه در بریتانیا و تاریخ بریتانیا نگهداری میشه. و چرا به این نکته اشاره کردن که بعد از جنبش جان سیاهان مهم است. این وقتی که دیدیم که همه مجسمه هایی که اگر کسانی بودن که بردهداری میکردن اونا رو مردم سرنگون کردن، مجسمه ها رو به رودخونه انداختن و این بعد پاسخی در اصل به این جنبش و به این واکنش و ایشون و گفتن که ما میخوایم که این رو در قسمتی بگذاریم که اطلاع رسانی بشه به مردم و بدونن که نقش ایشون توی تاریخ بریتانیا چی بوده و در اصل گفتن که آگاهی بخشی از التیامه و ما نباید چیزی رو مخفی بکنیم در اصل و به همین دلیل موزه بازگشایی میشه و مجسمه برداشته میشه. رضا ملکپور همکارم از مقابل موزه بریتانیا، ممنونم از تو. اگر به جای بازی استقلال پرسپولیس دارید ما رو تماشا میکنید خیلی ممنونم. ما هم وسط این اخبار سیاسی و اجتماعی این خبر ورزشی دیدار استقلال پرسپولیس رو در تهران دنبال کنیم. دو تیم استقلال و پرسپولیس بیشترین هواداران رو در بین تماشاگران فوتبال دارن. حتی همینجا در تحریریه ایران اینترنشنال هم دارم میبینم که همه دارن بازی رو میبینن. این 93مین داربی تهرانه و این از معدود دفعاتیه که بازی دو تیم در ورزشگاهی خالی برگزار میشه تا تکلیف یک فینالیست دیگه در جام حذفی روشن بشه. در طول این سالها استقلال
26 بار و پرسپولیس 24 بار برنده از زمین بیرون اومدن. 42 بار هم مساوی کردند. باشگاه ورزشی استقلال سال 1324 تأسیس شد که بعد از مدتی اسمش تاج شد و بعد از انقلاب سال 57 ایران هم اسمش رو کردن استقلال. پر افتخارترین تیم فوتبال ایرانه با 36 بار قهرمانی در داخل و خارج از کشور. در کنارش پرسپولیس رو داریم که 31 بار قهرمانی داره. الان هم به من گفتن که بازی 2-1 شد. به نفع کی؟ به نفع پرسپولیس. مربی دو تیم هم فرهاد مجیدی و یحیی گل محمدی هستند. بازی تا الان 2-1 جلو هست. رضا محدث و آرش بهمنی همکارانم در استودیو با من هستن. ممنون که بازی رو ول کردید اومدین با ما صحبت یه دقیقه ول کردیم پرسپولیس زد. آره چطور بازی؟ برای ما که بازی خیلی عادیه. برای پرسپولیس عادت داره همه تیم‌ها رو میبره. 4 سال قهرمانیم، همه جام‌ها رو بردیم. این بازی هم یه بازی مثل بقیه بازی‌ها فقط در راه قهرمانی. خوبی شما خبرنگارای ورزشی اینه که نیاز نیست بی‌طرف باشید در زمینه. ما اتفاقا می‌خواستیم این سوال از شما بپرسیم. دوستان گفتن که بپرس از چون خیلی میدونستم ما داریم میگفتم فرداد استقلالی یا پرسپولیسی. من میدونی که فقط تو پلی استیشن فوتبالم خوبه. در دنیای واقعی تقریبا هیچ نمیدونم. اگر تیمی باشه شاید ملوان بندر انزلی باید طرفدارش باشه. خب یکم از بازی تعریف کنید. نیمه اول بازی خوبی بود. استقلال فکر می‌کنم نیمه اول بهتر بود. به گل هم رسید. دقیقه 4 گل زد. نیمه دوم به نظرم میاد آرش فکر کنم موافق باشه با تقوی و دوستان مزدک میرزایی هم که نگاه می‌کنیم پرسپولیس بهتر بود. الان آخرین ثانیه‌های بازی رو داریم می‌بینیم. فکر می‌کردیم که بازی به وقت اضافه بکشه. پرسپولیس گل مساوی رو همون دقیقه 4 نیمه دوم زد. همین که ما رو صدا کردن بیایم توی استودیو برنامه تو یه لحظه غافل شدیم. پرسپولیس با گل علی علیپور 2-1 جلو افتاده و فکر می‌کنم که ما انتظار داشتیم بازی بکشه وقت اضافه و ضربات پنالتی در نیمه نهایی جام حذفی هستیم فردا همونطور که گفتی، ولی ظاهراً که اینجور نخواهد شد. فکر می‌کنم آخر برنامه تو مشخص میشه فینالیستا کیا. حالا هوای بازی بدون تماشاچی در یک استادیوم خالی که الان تصاویر زنده‌اش هم داریم می‌بینیم واقعاً چطوره؟ واقعا خوب نیست. حالا ما تو این چند ماه اخیر این تجربه رو داشتیم. تماشاگرها واقعا یه بخش خیلی مهم و بزرگی از بازی فوتبال هستن و نبودشون تو این بازی مشهوده. حتی با اینکه میکروفون آوردن، سیستم صدا آوردن توی استادیوم و تلاش میکنن که یه مقداری اون جو درست کنن یا بازسازی کنن، خب طبیعیه که چون صداهای ضبط شده صداهایی نیستش که با توجه به اتفاقی تو بازی رخ میده بخواد واکنش نشون بدن، خیلی حالت مصنوعی داره و فکر میکنم رضا موافق باشه که جذابیتی که همیشه دربی داشت عدم حضور تماشاگر باعث شده خیلی کم صدا مصنوعی‌ها که میگه خیلی جالبه. بعضی از این ماشینای الکترونیک هم از این صدای الکی دارن که گاز میدی صداشو بیشتر میکنه. ولی میخوام بدونم اینجا ما یا گل میزنم اصلا صدای تشویق میاد چطوری؟ بعد از چند ثانیه که گل میزنن یه صدای تشویقی میاد و یه سری شعاری هستش که از قبل به قول معروف ضبط کردن، آماده است اونجا و همون چند تا رو پخش میکنن. من دست کم بیشتر از 2-3 تا شعار نشیدم. فکر میکنم که فرقش با فوتبال اروپایی فرداد اینجوری باشه که در اروپا به هر حال اینو در حقیقت 2 تا در حقیقت تصویر هست. یعنی شما قابلیت این داری که میتونی با صدای استادیوم و بدون تماشاگر بشنوی. یه سری هم همین صداهایی هست که تو پلی استیشن تو میشنوی، اونا رو در حقیقت یه نفر هست استقلال گل زد. شدیم رفتیم وقت اضافه. متاسفانه ما وقت اضافه نداریم ولی 2 دقیقه بیشتر وقت نداریم. توجه کن که رضا چقدر خوشحال شد و از اول بازی هم مدام تاکید داشت که خود بازی بره وقت اضافه، پنالتی به هر حال این تیم‌ها همینطوره. ولی کیفش اینطوری بیشتره نیست؟ استرسش خیلی زیاده. فکر می‌کنم وقتی طرفدار یه تیمی هستی استرس ضربات پنالتی واقعا خیلی زیادتر خواهد. خب یکی خلاصه به هم بگید هر کدومتون از سمت خودتون طبیعتاً که نقاط قوت و ضعف تیمتون چه بود امروز؟ آرش شما که از نقاط ضعفتون زیاد بود شروع کن. این هم که دوستان منتها چند ثانیه با تأخیر مثلا که آره اونجا گفت پرسپولیس امروز خیلی بد شروع کرد. فکر می‌کنم که از دلایل مهم این بود که مربی پرسپولیس یحیی گل محمدی ترکیب خیلی درستی رو نچیده بود و برای همین هم مجبور شد دقیقه 26 نیمه اول یه تعویض زودهنگام بکنه. تو این بازی به خصوص تو نیمه اول تیم هماهنگ نبود، میزان پاس‌های اشتباه خیلی زیاد بود و به خصوص سرعت تیم هم خیلی کم بود. گرچه تو نیمه دوم کمی بهتر شده بودن. محمد دانشگر دقیقه 90 به علاوه 2 گل مساوی رو زد. تو خوششانس ترین فکر می‌کنم مجری تلویزیونی هستی که در حین برنامه‌اش 2 تا گل در نیمه نهایی استقلال ورسوس زدن، چون معمولا له میزنن بینندگان فوتبالی این دو تا تیم به هم گل بزنن. توی همین چند دقیقه که ما هستیم من فکر می‌کنم که حالا استقلال ما البته فرض اجازه است یه تبلیغ برنامه بله. ما ساعت 11:30 شب به وقت تهران یه ویژه برنامه داریم. آقای تقوی اینجاست، مزدک میرزایی هست، محمد رضا فغانی داور خوب کشورمون
برنامه‌مون هم هست، صحنه‌های داوری رو بررسی می‌کنیم. ویژه برنامه یه نیم ساعته می‌خوایم راجع به بازی بهش بپردازیم و راجع بهش صحبت بکنیم. ساعتشو دوباره بگو. 11:30 شب به وقت تهران، 23:30 به وقت تهران، 8 شب لندن. چقدر متفاوت دیدید بازی امروز رو با بازی‌های دفعات پیش به خاطر همین داستان کرونا؟ من احساسم اینو، شاید هم اشتباه کنم، ولی این چند دقیقه از بازی رو که داشتم میدیدم حس کردم که شاید نبوده تماشاگر باعث شده بازیکن‌ها با استرس کمتری بازی کنن. گرچه اشتباهاتشون بود ولی به نظر میومد استرسشون کمتره. دقیقاً فکر می‌کنم فشار هم روی مثلا تیم داوری شاید کمتر بود، هم روی بازیکن‌ها کمشون، برای جوی که طرفدارای استقلال پرسپولیس از ساعت‌های اولیه صبح میان. ولی اون هیجانو داره موقعی که تماشاگران نیستن. نه برای ما بیننده نمیگم و برای بازیکن‌ها، حتی برای بیننده ها هم فرداد من موافقم که اون هیجان نداره. حتی برای بازیکن‌ها من فکر می‌کنم نداره، چون به هر حال به عنوان یه بازیکن فوتبال میشه یا به هر حال یه بازیکن فوتبال میشه حد زد که وقتی حرکت جالبی تو زمین می‌کنی، حرکت خوبی می‌کنی، انتظار اینو داری که یه کسانی تشویقت کنن، به هر حال تشویقت کنن رو به جلو حرکت کنن. اگه تیمت عقبه دلت میخواد که کسایی باشن که پشتت باشن که بتونی بری شاید نتیجه رو عوض کنی. الان هیچ کدوم از این چیزها وجود نداره، یعنی بازیکن‌ها 22 تا بازیکنن و یه استادیوم 100,000 نفری. خبر خوب بهتون بدم، این تهیه کننده با مثلا انفجار و خبرهای دیگه هست به ما فرصت نمیده، ولی امروز چون بازی استقلال پرسپولیس نمیدونم چه علاقه‌ای به کدوم یکی از این تیم‌ها داره، 2 دقیقه دیگه هم به ما فرصت داده. استقلالیه. بله. که خواست نامش فاش نشود. مربی‌ها چطور عمل کردن؟ من فکر می‌کنم که به هر حال 2 تا مربی جوان، یحیی گل محمدی واقعا، حالا من طرفدار استقلال ولی واقعا ثابت کرده که کارشو خوب بلده، خوب کار میکنه. فراد مجیدی برای تجربه جدیدیه براش. فکر میکنم که زمان نیاز داره و یه مقداری باید از حواشی و از عصبانیت خودش به نظر من باید کمتر بکنه. فکر میکنم سالهای خوبی رو پیش رو داشته باشه، ولی یحیی به نظر من تا الان هم خودش رو ثابت کرده. واقعا اینطور بوده، قهرمانی تو این فصل واقعا شایسته پرسپولیسیا بود. آره، اونم با این شرایط که کالدرون هم از تیم جدا شده بود. بدون تماشاگر بودن فقط در بازی نیست دیگه، یعنی تمرینات و اینا هم تاثیر داشته. میخوام ببینم به نظر شما کیفیت بازیکن‌ها حالا هر 2 تا تیم به خاطر این سختی‌های کرونا پایین اومده یا نه؟ تو 30 ثانیه. دست کم موقعی که لیگ شروع شد و تو چند تا بازی اول من فکر می‌کنم آره به طور مشخص چه از نظر بدنی و شاید حتی یه جای از نظر فنی مشهود بود به نظرم که کیفیت بازیکن‌ها خیلی پایین‌تر اومد. ممنونم از هر دو شما، رضا محدث و آرش بهمنی. بازی هم کشید وقت اضافه. ولی همونطور که گفتی ساعت 11 شب 11:30 شب به وقت تهران برنامه ویژه‌ای در ایران اینترنشنال خواهد بود در مورد نتیجه این بازی. ممنونم که با تیتر اول امشب همراه بودید. تا برنامه بعدی، بدرود.